نام تو ای کوروش 7 آبان دوباره از راه رسیده است و زمین آرامتر می تپد از یاد و نام تو ای کوروش. ای بزرگ اندیشه آزاده، تو را به عدالت می شناسند، به نیکی، به خرد، به مهربانی. لوح فرمانت صدای نخستین فریاد آزادی انسان بود در روزگاری که هنوز بشر زنجیر را عبادت می کرد و ما فرزندان همان خاکیم. اما این خاک سالها زخمی است از بیداد، از سکوت، از دروغ‌هایی که به نام حقیقت فروختند. چه خونها ریخته شد تا مشعل تو خاموش نماند، تا در ذهن و زبان ما اندیشه‌ات هنوز جاری بماند. کوروش بنگر، نوادگانت برخاستند از خشم، از عشق، از درد، از امید. دیگر هیچ دستانی نمیتواند حقیقت را پنهان کند، هیچ دیواری نمیتواند فریاد را خاموش سازد. ایران، این مادر رنج کشیده و غم زده، در آغوش خود هنوز تپش زندگی دارد. شقایق‌هایش هر روز میمیرند و دوباره میرویند و فردا، همین فردا، زمین، این سرزمین بار دیگر بوی آزادی خواهد داد. ای کوروش، ما هنوز در مسیر توییم، در راه راستی و خرد، در راه بازگرداندن شأن انسان و وطن. و بدان تا آخرین نفس نام تو و نام ایران در یک دل خواهد تپید.